خب تا حالا از خودتون پرسیدین که اصلا هدف از این زندگی چیه؟ یا اینکه بعد از مرگ قراره چه اتفاقی بیفته؟ اینها سوالای خیلی بزرگی هستن، نه؟ سوالایی که قرنها ذهن بشر رو درگیر کرده. امروز می‌خوایم با هم سری بزنیم به کتاب کلاسیک اصول عقاید و ببینیم این کتاب چه جوابی برای این پرسش‌های اساسی زندگی داره. خب برنامه‌مون اینه. اول از همه میریم سراغ جستجو برای هدف. بعدش میبینیم فرستادگان خدا چه نقشی دارن. سریع هم به مفهوم کلام تغییرناپذیر میزنیم و در نهایت میرسیم به دو بخش خیلی مهم: زندگی پس از مرگ و قضاوت نهایی. قراره ببینیم چطور نیاز انسان به پیدا کردن یه هدف با راهنمایی الهی گره میخوره و آخرش این مسیر به کجا میرسه. پس بزن بریم. خب بخش اول، جستجو برای هدف. اینجا میخوایم ریشه قضیه رو بررسی کنیم. یعنی خود ماهیت انسان بودن. خب به نظرتون چه چیزی ما انسان‌ها رو از بقیه موجودات جدا میکنه؟ این دقیقاً همون سوالیه که منبع ما بحث رو باهاش شروع میکنه. ببینید نکته خیلی جالب اینجاست. این متن میگه ما یه طبیعت دوگانه داریم. از یک طرف یه جسم محدود داریم، مثل بقیه حیوانات نیازهای فیزیکی و محدودی داریم. اما از طرف دیگه یه روح نامحدود داریم. روحی که همیشه دنبال کمال، تشنه دونستنه و عقل داره. حالا سوال اصلی اینه: چطوری یه موجود با یه جسم محدود و فانی میتونه خواسته های بی‌نهایت روحش رو برآورده کنه؟ این یه تضاد اساسیه، نه؟ خب حالا که این تضاد رو فهمیدیم، میرسیم به بخش دوم: فرستادگان خدا. اگه قبول کنیم که انسان برای پیدا کردن مسیرش تو این دنیای محدود به یه جور نقشه راه احتیاج داره، سوال اینه که این نقشه از کجا میاد؟ اینجاست که این دیدگاه راه حل خودش رو مطرح میکنه. و قلب این سیستم هدایت مفهومی به اسم نبوت هست. نبوت یعنی اون کانال ارتباطی بین خدا و انسان. حالا یه وقت فکر نکنید نبوت فقط یعنی پیشبینی آینده و اینجور چیزا. نه. طبق این دیدگاه، نبوت یه سیستم خیلی کامل و پیچیده برای آموزش و راهنمایی بشره. پس نقش یه پیامبر دقیقاً چیه؟ خب، خیلی گسترده‌تر از یه پیام رسانه ساده است. اونها پیام خدا رو خیلی واضح میرسونن، چیزهایی که شاید ما فراموش کردیم رو یادآوری میکنن و مهمتر از همه خودشون یه الگوی زنده‌ن. یعنی فقط حرف نمیزنن، عمل میکنن. هدفشون اینه که به ما کمک کنن هم از نظر فکری و هم معنوی رشد کنیم و در نهایت عدالت رو تو جامعه برقرار کنن. پس میبینید که اونها هم معلمن، هم الگو و هم یه جورایی مصلح اجتماعی. خب حالا بریم سراغ بخش سوم: کلام تغییرناپذیر. این بحث پیش میاد که این پیام الهی که توسط پیامبران منتقل شده چطوری در طول تاریخ ثابت و دست نخورده باقی مونده. اینجا طبق این منبع قرآن به عنوان اوج و آخرین حلقه از این زنجیره هدایت معرفی میشه. یعنی آخرین پیام الهی که ادعا میشه کاملاً از هر نوع تغییر، کم و زیاد شدن یا تحریف در طول تاریخ مصون مونده. و حالا میرسیم به بخش چهارم که شاید برای خیلی ها مهمترین بخش باشه: زندگی پس از مرگ. یعنی مقصد نهایی این طرح الهی که ازش صحبت میکنیم، آخرت یا معاد. خب معاد یعنی چی؟ معاد یعنی بازگشت. این باور اصلی میگه که این زندگی پایان کار نیست. همه انسان‌ها بعد از مرگ دوباره زنده میشن تا با نتیجه کارهاشون تو این دنیا روبرو بشن. در واقع این زندگی فقط یه مقدمه است، یه پیش درآمد برای یه زندگی ابدی که اونجا قراره به حساب و کتاب همه چیز رسیدگی بشه و هدف نهایی خلقت اونجا مشخص میشه. این جدول تفاوت این دوتا عالم رو خیلی خوب نشون میده. ببینید این دنیا دنیای عمل و امتحانه، موقتی و ناقص. اینجا جاییه که ما انتخاب میکنیم. اما آخرت دنیای نتیجه و عدالت ابدی و کامله. اونجا دیگه جای انتخاب نیست، جای دیدن پیامدهای انتخاب هامونه. یه جورایی این دنیا مثل یه مزرعه است که ما با کارامون داریم توش بذر میکاریم. آخرت فصل درو کردنه. دقیقاً همون چیزی رو درو میکنیم که کاشتیم. خب حالا ممکنه بپرسید اصلا چرا باید آخرتی وجود داشته باشه؟ این منبع یه استدلال خیلی جالب و منطقی بر اساس عدالت میاره. استدلال اینه: قدم اول فرض میکنیم که خدا کاملا عادله. قدم دوم به این دنیا نگاه میکنیم. میبینیم که عدالت همیشه برقرار نیست، درسته؟ خیلی وقتا آدمای خوب سختی میکشن و آدمای بد قصر در میرن. خب نتیجه چیه؟
نتیجه اینه که اگه خدا عادله و تو این دنیا عدالت کامل اجرا نمیشه، پس حتماً باید یه دنیای دیگه‌ای وجود داشته باشه که عدالت الهی اونجا به طور کامل و 100% اجرا بشه. و این ما رو میرسونه به بخش آخر و نقطه اوج کل این ماجرا، قضاوت نهایی یا همون روز رستاخیز. خب توی این روز چه اتفاقاتی میفته؟ طبق توصیفات یه رویداد عظیم و تکان دهنده است. کل جهان مادی زیر و رو میشه، همه انسان‌ها دوباره زنده میشن، دادگاه بزرگ عدالت الهی برپا میشه و نامه اعمال هر کسی رو میذارن جلوش. تمام رازها و چیزهای پنهان همه آشکار میشن و در نهایت انسان‌ها به دو گروه تقسیم میشن، اونهایی که به سمت بهشت میرن و اونهایی که به سمت دوزخ. یعنی یه جورایی قوانین موقتی این دنیا کنار میرن و یه واقعیت مطلق و ابدی حاکم میشه. این نقل و قول از علی ابن ابی طالب که در این منبع اومده به نظرم کل ماجرا رو خلاصه میکنه. امروز روز عمل بدون حسابرسی هست و فردا روز حسابرسی بدون عمل. یعنی چی؟ یعنی الان تو این دنیا فرصت داریم، فرصت انتخاب، فرصت عمل. اما وقتی اون روز برسه دیگه پرونده بسته شده. فقط وقت حساب و کتابه، نه عمل کردن. خب همه اینها ما رو به این سوال نهایی و خیلی مهم میرسونه. اگه کسی واقعاً به چنین حسابرسی نهایی و دقیقی باور داشته باشه، این باور چطوری روی زندگی روزمرش، روی اخلاقش، روی هدفهاش تو همین دنیا تأثیر میذاره؟ این دیگه سوالی نیست که فقط توی کتاب‌ها باشه. این سوالیه که هر کدوم از ما میتونیم از خودمون بپرسیم و بهش فکر کنیم.